Let's go for grandpa cars. Paycon. Paycon. Don't listen and repeat. Paycon. Shit. Shit. هیچی نیست. بذار ده فجر هم نصفش دیگه. میگم بذار ده فجر هم نصفش دیگه نه. ده فجری. یک دم از خیال من نمیروی ای غزال من دگر چه پرسی ز حال من تو هستم. Good, good. بردی از یادم با یادت شدم دل به تو دادم فتادم. بفرم حاجی. یالا چطوری خوبی؟ بردی از یادم با یادت شدم دل به تو دادم فتادم. خب کارت پادشاه ما یکی رو بگو صح.
زیر شما سلامتی قربونت مثل آخرش هم بگیم همون روغن قربی نخیر بریزی ها؟ راننده هم باید خواست ماشین تا توقیف کنه سرکار رئیسی رئیسی اشته با صاحب ماشین کار داشت تا با ماشین سلام عوض کنیم دست پیکان باید باشه آجی شما هم خیلی روغن عوض کنیم؟ من لازم من اینجور کلید من بیاد میان یه ساعت دور یه ساعت قبل بله تا روغن عوض کنیم؟ بله یکم بیزنم دیر جلوتر چشم نه خواهر جلو الان خون جا جاش کن هم موقع که آقای خالدوی دوتاشون هست ایران مال این در این موتور ده فیلتر روغن عوض کی؟ بله فیلتر روغن هم عوض کرد آقای رئیسی یه مسئله همین طرف روغن روادی بله روغن این از این دور نیست خب از بغل دری قالپاق روغن ریزه بازی خب حالا ما این مالی هم نیست که این مالی هم این سکا اینا خب دوش یعنی ببینی ها همه الان براتش سکا ببینی سکا آره ببینی از این قسمت ببین روغن تمیزم بس همین روغنی که تازه ریختم این بالا یا سکا از همین سکا ببینی یا از پولکی پشت سیلندر است نگاه کن یه نمی پولکی پشت سیلندر درست کن از این پولکی براتش بگو از پولکی پشت سیلندر داره روغن ده یعنی الان بدونی که تو ماشین رو روشن کنی داره روغن ده اگه ماشین روشن کنی روغن بیشتری بود پولکی پشت سیلندر این واشر دوش عوض یعنی مالی واشر بله بله مالا می واشر بله بله اینو باید باز کنم عرضم به خدمتت که اوکیش کنم یه استارت هم بذار روشن کن تا روغن تست کنیم تمام حالا هر تا یکی درسته؟ بیره بخونش از بدونم هر تا یکی کار نیست